ایران در بحران‌هایی همچون گرانی، رکود، تورم، فقر و بیکاری فرو رفته. در چنین شرایطی خامنه‌ای آخوند جلاد رئیسی را به مقام ریاست جمهوری نظامش گماشت. خامنه‌ای با این انتخاب کدام یک از مشکلات عدیده جامعه را می‌خواهد حل کند؟ تنها نگاهی به وزرای آخوند رئیسی این واقعیت را آشکار می‌کند که هیچ همخوانی میان کابینه رئیسی و حل مشکلات مردم ایران وجود ندارد. یک وزیر دکل‌دزد است با انبوه پرونده‌های اختلاس. یک وزیر سرکرده نیروی تروریستی قدس بوده و تحت پیگرد جهانی است، زیرا از آمران بمب‌گذاری آرژانتین بوده. یک خشت آباد در کابینه وجود ندارد. مدارک تحصیلی آنها که به سبک کردانیسم اخذ شده نیازی به بحث ندارد. خود رئیسی با 6 کلاس سواد که حتی در میان آخوندها هم آخوند بی سوادی است، لقب دکترا را یدک می کشد. واضح است که خامنه ای با گماشتن چنین حکومتی قصد حل مشکلات معیشتی و اقتصادی مردم را ندارد. پس منظور خامنه ای از چنین انتصاب هایی چه بوده؟ تلگرام چند ثانیه نوشت: انتقاد از انتصاب استانداران نظامی با انتصابات فقط قرار است امنیت را لحاظ کنیم. واقعیت این است که خامنه ای از خشم مردم ایران هم با خبر است و هم در وحشت. رضا تلاش کرده با گماشتن مجموعی از قاتلان، دزدان و جنایتکاران راه قیام مردم را سد کند. اما اگر راه سیل خروشان را میتوان با خاشاک بست، خامنه ای هم خواهد توانست راه قیام و خشم خروشان مردم ایران را با چنین گماشته هایی ببندند.